حنیفه پیر توسی زبانی رودکی ماندگار است. زبانی بیدل و سعدی و حافظ زبانی انوری دلفگار است. زبانی سعدیا مرزا و باقی زبانی جامعی آوازدار است. Когда у порога задышали уже холода, школа празднует День педагога, праздник мудрости и знаний труда. День учителя, выслушайте сердцем, в эти звуки, что дороги нам, все, что связано с юностью, с детством, мы обязаны учителям. Вы душою всегда молодые, труд и радость нами деля, наши милые, наши родные, терпеливые учителя. Жизнь велит вам учить, нам учиться, опыт ваш — это мудрости клад. Все, что взяли от вас, пригодится, и весомый станет стакан. Oj, gumkan tu zabon ro gumnakan, toj gumkan tu zabon ro gumnakan, tah gumkan tu zabon ro gumnakan, rah gumkan tu zabon ro gumnakan, bah gumkan tu zabon ro. زبانی اندلبی نو اورست، زبانی تاجیکی را تا قیامت، سمرقند و بخارا پاسدار است. جهان تا از دارای اعتماد، زبانی ما همیشه پایدار است. معلم گر نبودی اینقدر علم از کجا میشد؟ به الفاظ و به معنی طالبان چون آشنا میشد. اگر استاد در تعلیم شاگردان نمیکوشید، چگونه از غبار چرخ این دل آصفا میشد؟ معلم گر چراغ علم و عرفان را نمیفروخت، چه سان مخلوق عالم واقف از ذات خدا میشد؟ به معلم با صفا کاشانه ملت نشد، به معلم رونق در جاده صنعت نشد. حیف آنه که زیادش خدمت استاد بود، به معلم طالبی با فیض صاحب بخت نشد. روزگار با جهالت می‌ستیزد بنگری، لحظه در زندگانی فارغ از زحمت نشد. دایما در خدمت خلق و وطن آموزگار، لیک بار در سراغ گوشه عزلت نشد. آنکه بگذشت از زبان مادرش، امتحان از حاکم امر فارغ. آنکه دم سازد برای ملتش، بخواهد خلق خود با دیر دل. از مال دنیا داشت داد، خیطه بلخ و بخارا داشت داد، سنتی والای و دیوان داشت داد، سامان داشت داد. دشمنی دانشگدایش دانشینو گرفت، دشمنی به سنتش دیوانی مولانا گرفت، دشمنی صنعت فروشش صنعتی بهزاد بود، دشمنی به خانه اش در خانه او جا گرفت. لیک لفظ مادریش همچون نامی مادرش در زبان و در دهانش ماند. هر سخن با شیر مادر سخت شد در استخوانش ماند. روزی نوآبادیش تاجیک زبان آباد کرد، در زبانی دولتی دولتی بنیاد کرد. از سری صد منبر افتادند ناظرهای او تا نافتد از زبانی خویشتن. در سری صد دار جان دادند شاعرهای او تا نافتد بر زمین قدری سخن. در حد و سرحد شناسی جهان
سرحدی تاجیک زبانی تاجیک تا زبان دارد وطندار است او تا زبان دارد بسیار است